الرحمن الرحیم و کون الهمزة فیه للنداء هو قول الفراء و یبعده. این عبارتی که خوندیم آقا تا صفحه مقابل که میگه احدها، این باید خیلی زحمت کشید. مطلب خیلی آسونه، جمع کردن مطلب مشکله. این خوب دقت کنید که انشالله یاد بگیریم. به احدها که رسیدیم چی میگن؟ پا روی صد میگذارن، تون میریم جلو انشالله. از اینجا شروع میشه تا اون احدها یک مقدار دقت میخواد. دیروز فرمود امن هو قانتون آنا اللیل. قرا سه نفرشون میم را به تخفیف خوندن امن. بقیه قرا میم من را به تشدید خوندن امن. بنابر تشدید گفتیم همزه و میم ام بر لفظ من داخل شده ام من. میم ام ادغام شد در میم من شد ام من. این قرائت ما حالا کاری بهش نداریم. قرائت سه نفر که حرمیین و حمزه که میم را به تخفیف خوندن آمن. در این حمزه بنابر تخفیف میم من تخفیف باشه، این حمزه تنهایه. در این حمزه دو قول پیدا شده. یک قول میگه این حمزه ندا است. حروف ندا عوامل خوندیم، یکی از حروف ندا لفظ حمزه. دسته دیگه میگن این حمزه استفهام است. پس در این قرائت سه نفر حرمیین و حمزه باحی حتی اختلاف شده. دسته ای میگن این حمزه امن حرف ندا. این قول فرا است که جناب فرا فرموده که حمزه ندا است. قول دیگران این است که حمزه استفهامه. حالا دیروز گفتیم که باید وقتی که بین علما اختلاف واقع شد در هر صنعتی، در مسائل شرعی رساله ها، در مسائل صنعتی نجارها، زرگرها، کدوم قول را ما قبولش کنیم؟ گفتیم قول اعلم را قبول میکنیم. مثلا آیت الله حکیم فرمود یهود و نصارا طاهرن. آقای گلفگانی فرمود نجسه. حالا ما کدوم را قبول کنیم؟ ما اعلم را قبول میکنیم. اعلم شناسی هم خیلی زحمته، خیلی زیاد زحمته که بشناسیم ای اعلمه یا او اعلمه. حالا پس جناب فرا می فرماید که حمزه امن حمزه ندا. جناب ابن هشام میگد که فرمایش فرا یک قبحی داره و یک حسنی داره. حالا قبحش چیه؟ حسنش چیه؟ عبارت گوش بدیم. و کون الهمزه فیه، و بودن حمزه در این آیه شریفه امن هو قانت. کون الهمزه فیه در این آیه شریفه للندا. بله ما فارسی حرف میزنم نه عربی. عربی می بود میگفتیم فیها. ما فارسی دارم میگم.
فیه یعنی در قول خداوند. خب و کون الحمزه فیه در این قول خداوند، للندا بودن حمزه در قول خداوند که فرموده امن هو، کون الحمزه فیه در این قول خداوند هو قول الفراء. این فتوای آقای فراء. بله قول کی؟ همون دیگه. نه اونا نگفتن، اونا به تخفیف خوندن. نه تخفیف خوندن. اونا همچه حرفی نزدن. شما داری رو پنجشنبه میگی. اونا حرمیه قرآن را که خوندن امن خوندن، دیگه نگفتن حمزه چه کاره. یعنی کی اجازه دادن؟ نه حرمیه، مردم آمدن اجازه دادن. مردم اجازه داده شده در این آیه بنا بر قرائت حرمیین که به تخفیف میم خونده شده. علمای نحو آمدن دو قول گفتن. حرمیین این حرفا را نزدن، اونا خوندن امن هو قانتون. خب پنجشنبه اثر چهارشنبه باقی مونده، چه خبره؟ بله خب هو قول الفراء. فتوای فراء اینه که حمزه برای نداء. حالا جناب ابن هشام میگه و یبعده، یعنی این فرمایش فراء یک عیبی داره و یک حسنی داره، حسنش بد میاد. و یبعده و بعید میکند این قول فراء را. چه بعید میکند؟ یعنی قبیحه. و یبعده بعید میکند این قول فراء را. ضمیر بعده را بدن به قول فراء. و یبعد این قول فراء را. چه یبعد؟ انه لیس فی التنزیل نداء بغیر یا. در قرآن مقدس حرف ندایی غیر از یا ندا استعمال نشده. حرف ندا چند تا عوامل یادته؟ 5 تا. در قرآن فقط یا تنها استعمال شده، حیا استعمال نشده، ایا استعمال نشده، ای استعمال نشده، حمزه استعمال نشده، فقط یا استعمال شده. میگیم آقای فراء شما چطور جرأت میکنی میگی این حمزه نداء؟ در قرآن ما حمزه ندا نداریم اصلا، هر جا ندا هست یا آمده. پس این قبح فتوای فراء که میگه حمزه برای نداء، در قرآن مقدس فقط یا ندا آمده و بس. 5 حرف ندا داریم، تنها یا آمده، نه حمزه اومده، نه حیا اومده، نه ایا اومده، نه ای. چطور شما جرأت میکنید میگین حمزه برای ندا است؟ این عیب کلام فراء. و یبعده و بعید میکند این قول فراء را. چه بعید میکنه؟ انه شأن چنین است لیس فی التنزیل نداء بغیر یا. این جهت قبح این فتوا. و یقربه، این جهت حسنه. میگه باز این فتوای فراء را قریب میکند، یعنی حسن داره. چرا؟ خوب دقت کن، این جهت حسنه ها. فتوای فراء حسن داره. و یقربه سلامته من دعوى المجاز، از خارج. انشاءالله به زودی میرسیم که استفهام حقیقی درست خوندیم. استفهام حقیقی مشعر به جهل متکلمه. هر استفهام حقیقی میفهماند که متکلم جاهل است. در اینجا اگر ما این حمزه را حرف ندا ندونیم، باید چه بدونیم؟ استفهام. استفهام که قرار دادیم بگیم متکلم خدایه، بگیم استفهام حقیقی است، ملازم با کفر و ارتداد است.
چون لازمه استفهام چه بود؟ جهل متکلم. اگر بگیم حمزه برای استفهام حقیقیه، این کفر لازم میاد، یعنی خدا جاهل سوال میکنه. ما که عقیده به این معنا نداریم که خدا جاهله، خدا عالم هر چیزی را. پس باید چه کارش کنیم؟ میگیم استفهام مجازیه. استفهام مجازی 8 تایه که میرسیم میگیم خب این چه قبحی داره؟ میگه قبحش به این است که در اصول انشالله میخوانید اذا دار الامر بین الحقیقت و المجاز الاصل الحقیقه. اگر متکلم دم در بیاد بگه رأیتو اسدن، معنای حقیقی اسد چیه؟ اون حیوان درنده. معنی مجازی چیه؟ رجل شجاع. حالا نمیدونیم این آقا که میگه رأیتو اسدن آیا حیوان درنده که حقیقیه اون دیده یا رجل شجاع را دیده که مجازیه؟ به این قاعده ای که اذا دار الامر بین الحقیقت و المجاز بگیم کدوم اسد را دیده؟ درنده را دیده. همچه میشه دیگر. اینجا میشه بگیم استفهام حقیقیه، او که ملازم با کفره. پس ناچار باید حمله بر معنای مجازی کنیم. معانی مجازی در خدا هست، معانی مجازیه استفهام در خدا هست. چون بخوایم حمله بر معنای حقیقی کنیم لازم می آید اقرار به کفر. ناچار باید حمله بر مجازی کنیم. استفهام مجازی در خدا هست خیلی. خب حالا که حمله بر مجاز کردیم خلاف قاعده میشه یا نمیشه؟ قاعده چه بود؟ اذا دار الامر بین الحقیقت و المجاز کدوم؟ الاصل الحقیقه. اینجا ناچار شدیم استفهام را بر مجاز حمل کردیم که هست معنایه و این خلاف اون قاعده شد. از این جهت قبیح است. چه قبیحه؟ که بگیم حمزه برای چیه؟ استفهام. این قبیحه. پس باید فرمایش فرا را قبول کنیم که فرا میگه استفهام نیست، حرف نداء. پس قول فرا بنابر این حسن داره. پس جهت قبحش چه شد؟ که ما در قرآن حرف نداء اصلا غیر از یا نداریم. از این جهت قبیحه. از این جهت که ما استفهام اگر قرار بدهیم خلاف قاعده میشه، اما اگر ندا قرار دادیم خلاف قاعده نمیشه. از این جهت قول فرا حسن دارد. معلوم شد یا نه؟ و یقربه و نزدیک میکند قول فرا را. که نزدیک میکند؟ سلامت فاعل یقربه. یقرب اون قول فرا را، سلامته، ضمیر سلامته رو بزن به قول فرا، سالم بودن قول فرا من دعوی المجاز. بنابر قول فرا حمزه مجاز میشد یا به حقیقت خود باقیه؟ نه، بنابر قول فرا حمزه چیه؟ ندا که مجاز نمیشه که. پس قول فرا سالم است از دعوای مجاز بودن. اما اونهایی که استفهامیه میگیرن اونجا ما باید مجاز قرار بدیم یا حقیقت؟ مجاز. چون اگر حقیقت قرار دادیم کفر لازم میاد. پس از این جهت فتوای فرا خیلی خوب است، حسن داره که سالم میماند فتوای فرا از دعوای مجاز بودن حمزه. خب و یقربه و نزدیک میکند فتوای فرا را چه؟ سلامت اون قول فرا از دعوای مجاز. میگن چطور لازم میاد مجاز؟ میگن به جهت اینه که استفهام دو تاست، یا حقیقی یا مجازی. استفهام حقیقی ممکنه در خدا، پس ناچار باید استفهام مجازی قرار بدیم.
میگیم خب استفهام مجازی قرار بده. میگه اون قاعده رو چکار کنیم که اذا دار الامر بین الحقیقت و المجاز الاصل چه؟ ما خلاف اصل کردیم، حمله بر مجاز کردیم، از این جهت استفهام قبیحه. ندا حسن داره و یقربه نزدیک میکند قول فرا را که نزدیک میکند سلامت اون قول فرا از دعوای مجاز. چرا مجاز؟ اذ لا یکون الاستفهام منه تعالی علی حقیقته، چون استفهام خدا حقیقی نیست. هر کس حمله بر حقیقی کند مرتد میشد فوراً. که بگیم خدا نفهم بوده سوال کرده، این ارتداده. پس سلامت است قول فرا از چه؟ دعوای مجاز. میگیم چرا مجاز بگیم؟ میگه داخل نمیشه استفهام حقیقی گفت، چون استفهام حقیقی کفر لازم میاد. ناچار بشیم مجاز بگیم استفهام مجازیه و استفهام مجازی در خدا جائزه، اما استفهام حقیقی نمیشه. خب این که ما به مجاز آمده ایم بنابر قول فرا آمده ایم یا بنابر قول استفهام؟ استفهام. بنابر قول استفهام ناچار میشیم بگیم مجاز خلاف قاعده، اما بنابر قول فرا نه. همزه حرف ندا هیچ اشکالی هم نداره. این حسن فتوای فرا. اذ لا یکون الاستفهام منه از اون خداوند منه تعالی لا یکون علی حقیقته، حقیقی ممکن نیست باشه. جهتش هم گفتیم که اگر استفهام حقیقی بگیریم مرتد میشیم فوراً. این یک حسن فتوای جناب فرا. ای تکرار میکنم که گفتم تا اون احدها باید خیلی ریزکاری داره. این یک حسن فتوای فرا. حسن چه بود؟ که ما همزه را مجاز نمی کنیم، چون همزه را مجاز کردیم خلاف اون قاعده میشه. اذا دار الامر بین الحقیقت و المجاز الحقیقه اصل است. این یک حسن. حسن دوم و من دعوا کثرت الحذف. حسن دیگر فرمایش فرا این است که اگر همزه را استفهام قرار دادیم لازم است چند چیز تقدیر بگیریم تا کلام صحیح شود. حالا چند چیز چیه میگه؟ پس حسن دوم کلام فرا این است که بنا بر کلام فرا هیچ حذفی نیست، چیزی حذف نشده از کلام. اما اگر قول فرا را قبول نکردیم، گفتیم همزه برای استفهام است، چند چیز باید حذف شود. کثرت حذف میشه و کثرت حذف در هدایه اونجاها خونده ایم عدم التقدیر اولا من التقدیر. ما کاری کنیم که چیزی تقدیر نگیریم بگیم حذف نشده، این بهتر از این است که ما بگیم حذف شده است. اینم حسن دوم قول فرا. و من دعوا اون سلامته را بیار، بگو و یقربه سلامته من دعوا کثرت الحذف. قریب میکند فتوای فرا را. چه قریب میکند؟ سلامت اون قول فرا از دعوای کثرت حذف. میگیم چطور کثرت حذف لازم میاد؟ اگر ما قول فرا را قبول نکنیم بگیم همزه برای استفهامه، چطور کثرت حذف میشد؟ حالا میگه کثرت حذف چرا؟ سلامته من دعوا کثرت الحذف از تقدیر، زیرا که تقدیر عند من جعلها للاستفهام، زیرا که تقدیر در نزد کسانی که قرار دادن همزه را برای استفهام، تقدیر چه میشد؟ امن هو قانت ام خیر من هذا الکافر. بله خیر ام هذا الکافر. مجرور دیگه خودم خیلی خوب.
از تقدیر، زیرا که تقدیر عند من جعلها للاستفهام، در نزد کسانی که قرار دادن حمزه را بر استفهام، اونا تقدیر میگیرن. چه میگن؟ امن هو قانتون خیرون، این محذوفه. یکی اینم محذوفه، این دوتا. هازا هم محذوفه، الکافر هم محذوفه. چند تا محذوفه؟ 4 تا. حالا از خارج یک روایتی داره، من عرض کردم هر وقت چیزی میگم نگین کجا نوشته، بعضی را آدرس دارم بعضی را ندارم. روایت دارد حضرت سجاد سلام الله علیه از کوچه رد میشد سحر، شنید که یک کسی نماز شب میخونه. حضرت به صدای بلند این آیه را خوند: امن هو قانت آناء اللیل. رفت. فردا حضرت از اونجا عبور کرد، دید که صدای گریه میاد. در زد که چه خبر اینها؟ دید زنی آمد و گفت والله پسر جوانی داشتم، سحرخیز بود، سحر پا میشد نماز بکرد عبادت خدا. یک کسی از کوچه رد شد، همچی یک آیه را خوند، او زهرش فوراً ترکید افتاد. امن هو قانت آناء اللیل. این جمله معترضه بود، به حسب مطلب ما کاری نداره، لیکن اشاره به بعضی مطالبه. حالا بنابر استفهام که انه سوال میکند متکلم که آیا اون کسی که شب را به عبادت خدا به روز میاره این بهتره یا این کافر لا مذهب؟ سوال میکند. حالا استفهام مجازیه، حقیقی نیست. حالا مجازیه کدوم معنا؟ 8 معنا داره، میرسیم. پس ذات اقدس الهی اگر حمزه را استفهامیه بگیریم، میپرسد که ایها الناس، آیا کسی که شب را به روز میارد به عبادت خدا، قنوت معنی عبادته، این بهتره یا اون کافر لا مذهب؟ حالا او کافر کیه؟ میاد الان که مشارون الیه هازا کیه؟ هازا الکافر. پس بنابر استفهام 4 چیز باید تقدیر بگیریم. بگیم اینجا 4 چیز حذف شده: یکی خیرون، یکی یکی هازا، یکی الکافر. و این تقدیر گرفتن قبیح است. اذا دار الامر بین التقدیر و عدم التقدیر، عدم التقدیر اولا. ای که ما ناچار شدیم تقدیر گرفتیم بنابر استفهام بود یا بنابر حرف ندا؟ پس قول فرا خوبه. بنابر قول فرا که بگیم حمزه برای نداء، به این تقدیرات محتاج نمیشیم. پس حسن قول فرا 2 تا شد. اولی چه بود؟ که قائل به مجاز نمیشیم. دومی چیه؟ قائل به کسرت حذف نمیشیم. خوب دقت کن آدم. از تقدیر عند من حال الاستفهام، زیرا که تقدیر در نزد کسی که جعلها، حمزه ها را بزن به حمزه، در نزد کسی که قرار داده حمزه امن را برای استفهام، تقدیر چه میشد؟ امن هو قانتون خیرون ام هذا الکافر. حالا کافر کیه که خدا میگه این جوانی که شب را به عبادت به روز بیاره این بهتره یا این خبیث؟ حالا او کیه؟ اون خبیث کیه که مشارون لهذا کیه؟ ای المخاطب بقوله تعالی قل تمتع بکفرک قلیلا. کافر تا ساعت 1 بعد از نصف شب میره تو سینما، تو فاحشه‌خونه ها. از نصف شب به اون طرف هم 1 شیشه شراب میخوره، دیوانگی میکنه.
تا طلوع آفتاب. بعد مثل سگهای دور جناب صحراگرد خوابش میبره، میخوابه تا ظهر. پولم که در بانک داره، هیچ غصه نداره که من ظهر بیدار شدم پول از کجا بیارم، پولاشم تو بانک خیلیه. خدا میگه ای مسلمونا، آیا اینی که شب را قانت است آنا اللیل در اطراف شب، یعنی تا صبح عبادت خدا میکنه، این بهتره یا این خبیثی که 20 سال 30 سال 40 سال هرزگی میکنه بعدم میره تو جهنم؟ کدوم بهتره؟ پس سؤال خدا دو لنگه داره، بنابر همزه استفهام. آیا کسی که قانتون آنا اللیل بهتره یا اینی که به کفر خود بهره‌گیری میکنه، سینما میره، رقاص خونه میره، فاحشه خونه میره، شرابم میخورد، بعدم میخوابه، پولشم تو بانک زیاده. ناچار باید اینا را تقریر بگیریم، از خدا سوال، از ما هم جواب بدیم. حالا کدوم بهتره؟ این طلبه فقیر و بی چیزو که سحر پا میشن نماز شب میخونن، نماز صبح میخونن، بعدم مطالعه و بعد این بهتره یا این فسقه و فجره؟ کدوم بهتره؟ اولی بهتره، به شرطی که راست بگیم ها. خب جواب راست. این بنابر استفهام 4 چیز تقدیر گرفته شد. مشارون الیه هذا معلوم شد، هذا الکافر یعنی اونی که بله شب روز در معصیت است. ای المخاطب، ای میخواد هذا الکافر معنا کند. هذا الکافر کیه؟ ای المخاطب به قول خداوند قل، میگه بگو محمد، به حضرت محمد میگه قل بگو. چه بگو؟ تمتع به کفرک قلیلا، لذت ببر از این کفر خودت چند روز، 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال 100 سال، بالاخره گیر ما میایی، پدرت در میاریم. پس این حاضر کافر مخاطب به این آیه که خداوند به حضرت رسول امر کرده قل بگو. چه بگو؟ بگو تمتع به کفرک قلیلا. خب این معنای آیه بنابر استفهام. فحذف شیئان، حواس جمع باشه. پس حذف شد بنابر استفهام دو چیز. دو چیز چیه؟ معادل الحمزه. یکی معادل حمزه در حاشیه یادداشت کن، لفظ ام میاد، ام معادله میاد، میرسیم بهش. معادل الحمزه والخبر، یکم خبر مبتدا. این دو چیز حذف شد. ما چند تا حساب کردیم؟ 4 تا. 4 تا درسته، لکن 2 تا را یکی حساب کردیم، 2 تا را یکی میشه 2. معادل حمزه که را گفتیم؟ ام. خبر که را قرار دادیم؟ خیرون. و 4 تاش هم درست کنیم همون میشه. امن هو قانتون آنا اللیل خیرون، این خبر محذوفه. ام هذا الکافر، ام معادله، لکن ام مدخول میخواد. مدخول ام کی بود؟ هذا و الکافر. پس 4 تا یا، لکن برگشتش به 2 تا میشه. فحذف شیئان معادل الحمزه والخبر. حالا خلاصه این مطلب باید به ذهن بسپاریم که دنبالش بفهمیم. پس خلاصه چنین شد که اگر ما استفهامیه قرار بدهیم ناچار میشیم قائل شویم به حذف. میگیم 4 چیزه، برگشتش به 2 چیز است. 2 چیز کدامه؟ یکی خبر مبتدا محذوفه، یکی هم معادل حمزه محذوفه. این تموم شد. در همین کتاب انشالله میخوانیم، حالا یادم نیست
باب دوم، سیوم، چهارم، بیشتر کمتر مطولا میخوانیم. همین مطلبی که عرض میکنم مفصل، که هر چیزی را که من و شما در کلام تقدیر میگیریم باید مثلش نشون بدیم. این قانون حذف است. حالا ما گفتیم دو چیز اینجا محذوفه، یکی خبر، یکی معادل همزه. میگیم جایی میتونی به ما نشون بدی که این کارا شده باشه؟ جایی نشون بدی به ما که خبر حذف شده؟ جایی نشون میتونی به ما بدی که معادل همزه حذف شده؟ میگه بله، من نشون میدم به. خوب دقت کن. و نظیره فی حذف المعادل، میگه نظیر این آیه که گفتیم دو چیز حذف شده، یکی معادل. معادل که بود؟ و نظیر این آیه که گفتیم معادل حذف شده، و نظیره فی حذف المعادل قول ابی زبید الحذلی دعانی الیه القلب انی لامره سمیع فما ادری ارشدن تلابها. از خارج شعر فارسی ناچار میکنم ها، بعد رفقا که با عادت معاشره نیستن تعجب میکنن. دل من ای دل من ای دل من، به کربون میبرد آب و گل من. از این شعر برداشته. ابی زبید میگه دعانی الیه القلب، میگه دل من میگه برو اون محله، اونجا اون خانم. دل من همشه میگه من نمیدونم که بروم کار خوبیه یا اونجا اگر رفتم اهل محله میفهمن ده بزن این کار. حالا در این بیت ابی زبید خبر محذوفه. ببینید و نظیره فی حذف المعادل قول ابی زبید الحذلی دعانی الیه القلب، میگه دعوت کردن مرا به سوی اون خانم قلب من. انی لامره سمیع، من ناچار اطاعت میکنم حرف دل را، میرم اما نمیدونم نتیجه چه در میاد. انی لامره سمیع فما ادری، پس نمیدونم ارشدن تلابها. این همزه برای قریب نیست، برای متوسط است. قریب فرض کردیم 1 متر فاصله. که ابی زبید خبر محذوفه. ببینید و نظیره فی حذف المعادل قول ابی زبید الحذلی دعانی الیه القلب، میگه دعوت کردن مرا به سوی اون خانم قلب من. انی لامره سمیع، من ناچار اطاعت میکنم حرف دل را، میرم اما نمیدونم نتیجه چه در میاد. انی لامره سمیع فما ادری، پس نمیدونم ارشدن تلابها، خوبه به مقصد میرسم، در یواش واز میکند برم تو. تقدیره ام غیون، یا نه رفتن اونجا باعث گمراهی میشد و ضلالت میشد و رسوایی اهل علم میشد و نمیدونم کدوم است. حالا معادل ام غیون محذوفه، پس نظیر آیت داریم که معادل محذوف شد یا نداریم؟ این بیت نظیرش است. گفتیم هر جا هر چه تقدیر گرفته میشد باید نظیرش در کلام عرب دیده شود. میگه این نظیرشه. خب تقدیره ام غیون. خب گفتیم دو چیز محذوفه، یکی معادل ثابت کردیم که در کلام عرب اومده حذف معادل به این بیت، یکی دیگه چه محذوفه؟ خبر. و نظیره فی مجیء الخبر کلمت خیر. میگه آقا تو میگی خبر اینجا در تقدیر در آیه، خبر چرا گرفتیم؟ خیرون. میگه داریم یک جایی که خبر لفظ خیر باشد و خبر واقع شده باشه، میگه جاشو نشون میدم، نظیرش نشون میدم.
و نظیره، ضمیر نظیره رو بدن به قوله تعالی امن هو قانتون، و نظیر اون قول خداوند است در آمدن خبر کلمه خیر واقعتا قبل ام، که خیر هم قبل از لفظ ام باشه. در آیتون قبل از لفظ ام تقدیر گرفتیم، امن هو قانتون آناء اللیل خیر ام هذا الکافر، خبر لفظ خیر قبل از ام. افمن یلقى فی النار خیر ام من یأتی آمنا یوم القیامه. خدا سوال میکند آیا کسی که اینا برو به آتش میاندازن تو جهنم در روز قیامت، این بهتره یا کسی که میره تو قصر بهشتی و 500 خانم هر کدام هم لؤلؤ مرجان اطرافشو میگن آقا ما حاضریم هر کدام میخوای بسم الله. خدا میگن او بهتره که یلقا برو توی آتش جهنم یا کسانی که یا نه اما فی الجنه. و اینجا خیرون خبر است، من مبتدا خیرون خبر. در آیم امن هو قانتون خیرون خبر تقدیر گرفتیم، پس خبر محذوف لفظ خیر باشد ثابت شد که داریم یا نداریم. اونجا محذوف اینجا مذکور است. افمن یلقى فی النار خیرون، آیا کسی که انداخته میشد در توی آتش اونم برو میاندازنش. افمن یلقى فی النار خیرون، این بهتره ام من یأتی آمنا یوم القیامه، یا کسانی که وارد قیامت که میشن ایمن. حتی روایت داره ها، عجیب غریب است اینها. وقتی که مؤمن طلبه فقیری که متدینه، وقتی خدا بهش میگه برو بهش برو، این میاد یواش یواش خیلی با تعنی عقایی را میره، نزدیک در که میرسه اون حوریه نصف در وا کرده میگه زودتر بیا آخر، چرا یواش یواش را میایی، من مدتی معطلتم. این بهتره یا اونی که تو جهنمش بیاندازن؟ خب معلومه کدوم بهتره. اللهم ارزقنا من یأتی آمنا یوم القیامه. خب پس چکار کردیم آقا؟ هر دو محذوف رو ثابت کردیم. معادل در آیه امن هو قانتون محذوفه به قول ابی زبید ثابت کردیم. خبر لفظ خیر است و قبل از لفظ ام، اینم در این آیه شریفه ثابت شد. کی؟ صحبت حذفش نیست، نظیرش میخواد که یعنی خیر خبر باشد، ممکنه یا ممکن نیست. حالا میاد محذوفش میاد، صبر کنیم. خب تا اینجا چیکار کردیم؟ ثابت کردیم که لفظ خیر خبر میشه قبل از ام، اما محذوفه اونو ثابت نکردیم. خب حواس جمع باشه آقا. این تا اینجا خوب دقت کن، نتیجه کار ما چه شد؟ ثابت کردیم که معادل که لفظ امه حذف میشه. اینو به چه ثابت کردیم؟ قول ابی زبید. و ثابت کردیم که لفظ خیر ممکنه خبر باشه، اما حذف شده رو کار نداشتیم، فقط ثابت کردیم که لفظ خیر قبل از ام ممکنه خبر باشد. این دو تا رو ثابت کردیم. ولک ان تقول لا حاجت الى تقدیر معادل فی البیت، لابد شنیده باشی اذا جاء الاحتمال بطل الاستدلال. ابن هشام میگه ما به بیت ابی زبید چرا ثابت کردیم؟ یعنی حذف معادل ثابت کردیم که معادل ممکنه حذف شود. حالا میگن می توانی تو قبول نکنی، بگیم ما قبول نداریم که اینجا در بیت ابی زبید معادل حذف شده. احتمال این هست که در بیت ابی زبید معادلی نباشه اصلا، تا بگیم معادل حذف شده
و آیه را ثابت کنیم به قول ابی زوید هذلی. چطور؟ میگه که میگه که در بیت ابی زوید معادلی داره؟ اصلا معادل نمیخواد. این احتمال اگر شد معادل ثابت میشه، در آیه حذف شده، چون نظیرش میخوایم، نظیر نداره. خوب دقت کن. ولک ان تقول، در لک یک یمکن یا یجوزو تقدیر بگیر و یجوز لک، یمکن لک، هر کدوم تقدیر بگیری درست میشد. یصح لک، یک چیز تقدیر بگیر، ولک حالا یک چیز تقدیر میگیریم. یصح لک ان تقول، این که بگویی، چه بگویی؟ لا حاجت الى تقدیر معادل فی البیت، حاجت نیست به سوی تقدیر معادل در بیت ابی زوید. چرا؟ لصحت قولک ما ادری هل تلاوها رشدون. خوب دقت کن. عوامل هدایه، اون موزج، صمدیه کجا داره؟ من خوب به ذهنم نیست. در صمدیه یقین دارم هست. در صمدیه که میگه هل برای طلب تصدیق است. هل برای طلب تصدیق است. چیه؟ دارم که در صمدیه هست. این مسئله که حالا میخوام بگم که این رو بفهمین. نصف یقین دارم که در هدایه هم هست. ثلث یقین دارم که در اون موزج هم هست. اون چیه؟ متول که به معرکه میکنه متول. خود اینم ها کذا. بعدها اون این اصلا بگم دیگه من کار ندارم. اگر ادات استفهام، ادات استفهام سه قسم است. یک قسم برای طلب تصدیق است. حالا تصدیق یعنی چه عرض میکنم؟ یک قسم برای طلب تصوره. تصور یعنی چه؟ الان عرض میکنم. قسم سیوم اعمه، گاهی در تصدیق گاهی در تصور. این قسم سیوم که اعمه است، این مال حمزه. حمزه اعمه، گاهی در تصدیق گاهی در تصور. چون اعمه است میگن این رئیس ادات استفهام است. میرسیم فردا پس فردا شاید برسیم. میگن حمزه ام الباب است. عمر هم یک وقتی گفتم یعنی رئیس. ام الباب یعنی رئیس. در حروف ندا میگن یا ام البابه، هم در قریب هم در بعید. حالا دور ندیم، همینجا مطلب درستش کنیم. پس حمزه اعمه، هم در تصدیق استعمال میشد هم در تصور. هل منحصر در تصدیق است، در تصور ابدا استعمال نمیشه. باقی ادات استفهام منحصر در تصوره، در تصدیق استعمال نمیشه. پس خلاصه چه شد آقا؟ ادات استفهام سه قسم شد. حمزه یک قسم، این اعمه، هم در تصدیق هم در تصور. هل فقط تصدیق. باقی ادات استفهام هرچه که داریم 11 تا یا کمتره بیشتره، همهشون منحصر در تصور. حالا تصدیق یعنی چه؟ تصور یعنی چه؟ اگه حاشیه نخوندی انشاءالله میخونی. العلم ان کان اذعانا للنسبه فتصدیق و ان الله فتصور. یعنی چه؟ میگه شما ای که علم به چیزی داری،
اگر علم به نسبت بین مبتدا و خبر داری، این تصدیق است. خب نسبت در مفرد یا در جمله؟ در جمله. العلم ان کان اذعانا للنسبه فتصدیق و نسبت در جمله و این لا. اگر علم شما به نسبت نیست فتصورون. بعد اونجا حاشیه خیلی توضیح میده. مثلا زیدون عادلون، اگر نسبت بین زید و عادل یقین داری، نسبت یعنی هست در موجبه، نیست در سالبه. اگر به هست و نیست یقین داری، این تصدیق است. زیدون عادلون، شما یقین داری که زید عادل هست، این شد تصدیق. یقین داری که زید عادل نیست، این هم شد تصدیق. اگر نسبت را یقین نداری، علم به زید داری، زید امام جماعت فلان مسجد خوب بشناسی، این تصوره، فقط زید را میشناسی، اما عادل هستش یقین نداری. اما زید را یقین داری، فلان آقا شکلش فلان جور، عمامه و لباسش فلان جور، هم یقین داری. عدالت یعنی چه؟ یعنی فاعل واجبات تارک محرمات، ملکه این دو کار داشته باشه، و این هم یقین داریم. عدالت این دارای ملکه که فاعل واجبات تارک محرمات، این هم تصوره. حالا که اینو فهمیدیم، ابی زوید چه گفت؟ فما ادری ارشدون تلابها. ما گفتیم که معادل محذوفه، چیه؟ ام غیون. جناب ابن هشام میگه این حمزه بنابر این قول تو که تقدیر بگیریم ام غیون را، این حمزه برای تصور میشه. یعنی من نمیدونم غی است یا رشد است، این تصوره. اما اگر حمزه برای تصدیق باشه، اونجا لنگه نداره دیگه. میگم من نمیدونم تلابه ها رشدون، این تصدیقه دیگه. ام غیون نمیخواد. مثل که میگم نمیدونم که فلان پیش نماز عادل هست، این تصدیقه. پس مانعی نداره، چون حمزه جائز الوجهین اعمه، هم برای تصور می آید هم برای تصدیق. اگر برای تصور باشد ارشدون، حق با شما، معادل میخواد که طلب کردن اون زن آیا از قسم رشد یا از قسم غیه، که این دوتا مفرد پیش من معلوم نیست، رشد غیه معلوم نیست، این میشه تصور. اما اگر تصدیق شد آمده دم در، میگه هل رشدن تلابه ها، آقا برم اونجا رشده، میگه نیست، رشد نیست، هست، رشد هست، این میشه تصدیق. پس بنابر این که حمزه اعم است، هم در تصور استعمال میشد هم در تصدیق استعمال میشه. تو میگی که اینجا معادل محذوفه، یعنی چه؟ این حمزه برای تصوره. میگم نه، ما احتمال میدیم برای تصدیق باشد، به معنی حل باشه. حل منحصر در چه بود؟ تصدیق. فهمیدی؟ خوب دقت کن، اینا رو یاد بگیر. ولک ان تقوله، یعنی یصح لک، این که بگویی، چه بگویی؟ لا حاجت الى تقدیر معادل فی البیت لصحت قولک ما ادری هل تلابها رشدون. هل تلابها رشدون تصدیق است. تصدیق که شد لنگه نمیخواد دیگه. و امتناع ان یعطا لحل به معادل، ممتنع است برای حل معادل بیایه، چون تصدیق یک نسبت تنها را میپرسه، طرفین را کاری نداره.
عادل زید عادل هست، زید عادل نیست، به زید و عادل کاری نداره. اینجا اگر همزه ارشتون تلاوه ها برای تصدیق باشد به معنای حل باشد، سوال میکند هل تلاوه ها رشتون؟ اون نسبت بین رو میخواد که طلب کردن اون محبوبه خوبه. ما میگیم نه مبادا بری پدرت در میارن اهل محله. پس این تصدیق معادل نمیخواد. بسم الله الرحمن الرحیم. و کذا لا حاجت فی الآیت الى تقدیر معادل. بیت ابی ذؤیب را رد کرد، گفت محتاج نیستیم به تقدیر معادل. چرا؟ چون همزه در بیت ابی ذؤیب اگر به معنای تصور باشد محتاج به معادل هست، اگر به معنای تصدیق باشد محتاج به معادل نیست. این بیت ابی ذؤیب رد کرد. اذا جاء الاحتمال بطل الاستدلال. میگه همچنین در خود آیه هم محتاج به تقدیر معادل نیستیم. چرا؟ و کذا لا حاجت فی الآیه الی تقدیر معادل. چرا حاجتی نیست؟ لصحت تقدیر الخبر بقولك لكن ليس كذلك، كما ليس كذلك. ما معادل در آیه را چه تقدیر گرفتیم؟ ام هذا الکافر، که این ام علامت میشد که همزه امن هو قانتون برای چیه؟ تصوره. میگه ممکن است ما معادل تقدیر نگیریم. چه تقدیر بگیریم؟ کمن لیس کذالک، خبر ای باشه امن هو قانتون آناء اللیل، کمن لیس کذالک. من مبتدا، هو مبتدا ثانی، قانتون خبر برای که هو. این جمله من را موصوله قرار میدیم، یعنی الذی. این جمله چه کاره من میشه؟ صله. من مبتدا، کمن لیس کذالک خبر. بگم محتاج به خیرون نیستیم. زیدون فدار جار مجرور خبر میشه یا نه؟ کمن هم جار مجرور خبر. پس محتاج به معادل نیستیم، همین کمن لیس کذالک را خبر قرار میدیم. لصحت تقدیر الخبر به قولک کمن لیس کذالک. من موصوله و قانتون آناء اللیل صله، و من موصوله مبتدا یعنی الذی، کمن لیس کذالک خبر. محتاج به معادل نیستیم. پس در بیت ابی ذؤیب گفتیم محتاج به معادل نیستیم، خود آیه هم میگه محتاج به معادل نیستیم. وقد قالو جواب سؤال مقدره. یک کسی میگه همچه چیزی میشد که خبر لفظ کمن لیس کمن باشه، جار مجرور باشه، اونم کاف و من میشه همچه چیزی که خبر باشه؟ وقد قالو میخواد ثابت کنه که بله شده نیست. وقد قالو فی قوله تعالی افمن هو قائم علی کل نفس بما کسبت قالو ان التقدیر کمن لیس کذالک. در این آیه شریفه افمن هو قائم علی کل نفس بما کسبت، من موصوله بنی الذی، هو قائم علی کل نفس بما کسبت صله من. خبر چیه؟ کمن لیس کذالک. معنای آیه چه میشه؟ میگه آیا اون کسی که
همیشه بالای سر انسان ایستاده، همیشه بالای سر انسان ایستاده و هر کاری که انسان میکند او داره میبینه. این خوبه که خدا باشه یا اونی که اینجور نیست، سنگ است از سنگ تراشیدی اونجا گذاشتی میگی خدایه، چوبه از چوب تراشیدی اونجا گذاشتی میگی خدایه. در سوره حضرت یوسف ببین در بعضی تفاسیر نوشتن که بعد از آنی که زلیخا درها را بست و غلقت الابواب و قالت هیت لک، درها را بست، گفت زود باش که حالا آقا میاد. قبل از این که دیگه بگم، بعضی مرد میگن یه حرفا رو به جوانان نگو، قبل از این که خود را حاضر کند یک پرده ای روی بت انداخت. یوسف گفت که چرا انداختی روش؟ گفت آخه من از این خجالت میکشم، همچه کار زشتی دارم میکنم. حضرت یوسف گفت پدر سوخته، تو از این سنگ خجالت میکشی؟ من خدایی که الان من تو رو میبینم، من خجالت نکشم؟ چی میگی تو؟ آیه همین رو میگه، افمن هو قائم علی کل نفس بما کسبت، آیا اون خدایی که ایستاده بالای سر هر کسی به اون کارهایی که داره میکنه، این مثل اون خدا است که هیچی نمیبینه، سنگ است و چوب است و خرما. بعضی بتاشون از خرما بود ها، سالای گرسنگی که میشد همون خدا رو میخوردن. لذا در یک ولایت من رفتم اصطلاح دارن میگه تو خدا خوری یعنی تو از اون عربهای جاهلیتی خدای خودم میخوری، لکن اونجا مرادشون مجازه، یعنی تو قسم ناحق میخوری. پس اینجا مفسرین گفتن که خبر کمن لیس کذالک است. پس در آیه شریفه هم همین کار میکنیم، امن هو قانت آناء اللیل کمن لیس کذالک. چرا معادل تقدیر بگیریم؟ نمیخواد معادل. وقد قالوا في قوله تعالى افمن هو قائم على كل نفس بما كسبت قالوا ان التقدیر کمن لیس کذالک. این در تقدیر خبر، پس محتاج به معادل نشدیم. معادل چه میگرفتیم در آیه؟ ام هذا الکافر نمیگیریم. او لم یوحدوها، یا خبر لم یوحدو را تقدیر میگیریم، میگیم افمن هو قائم علی کل نفس لم یوحدوها، اونی که بالای سر همه استاده در کارها، اینو میگین یکی نیست، دو تایه، سه تایه، این حرف تو دنیا. یا کمن لیس کذالک خبر تقدیر میگیریم یا لم یوحدوها. پس مفسرین دو تعبیر بردن، بعضیا کمن لیس کذالک در آیه افمن هو قائم تقدیر گرفتن خبر را، بعضیا لم یوحدوها. میگیم قرینه میخواهیم برای لم یوحدوها، که آخر هر محذوفی قرینه میخواد. میگه ام جعلوا لله شرکاء، قرینه تو خدا میگه این پدر سوخته ها برای خدای چنینی شریک قرار دادن، گفتن خدا سه تاست، عیسی و مریم و او یکی خدا. این لم جعلوا لله شرکاء قرینه لم یوحدوها، یعنی چرا اینا برای خدا شریک قرار میدن؟ آخر همچه خدای یکیه، دو تا نیست، سه تا نیست. و یکونو و جعلوا لله شرکاء معطوفا علی الخبر علی التقدیر الثانی. تقدیر ثانی کدوم بود؟ لم یوحدو. اینا میگن عطف تفسیری، یعنی ام جعلوا لله شرکاء عطف است، بنابراین که ام عاطفه، بل لم یوحدو. لم یوحدو با جعلوا لله شرکاء یک معنایه، چون جعلوا لله شرکاء انکاره، یعنی چرا برای خدا شریک قرار میدین؟
لم یوحدهم که معنی شمیل دیگر. چرا خدا را یکی نمیشمارین؟ پس این جعلوا لله شرکا قرینه عطف شده بر لم یوحدوا و جعلوا لله شرکا معطوفا علی الخبر علی التقدیر الثانی. خب تا اینجا چه ثابت کردیم آقا؟ چه ثابت کردیم؟ گفتیم در افمن هو قانتون ممکن است خبر چه باشه؟ معادل نگیریم، چه بگیریم؟ کمن لیس کذالک. پس محتاج به معادل نشدیم. دلیل بر این که خبر کمن لیس کذالک در امن هو قانتون دلیل آوردیم. گفتن در افمن هو قائم علی نفس بما کسبت کمن لیس کذالک است. پس خبر ممکنه کمن لیس کذالک باشه و ممکنه خبر در افمن هو قائم علی کل نفس لم یوحدوا باشد. پس علی حال محتاج به معادل نیستیم. معادل ام نمیگیریم. یا کمن لیس کذالک در امن هو قانت، یا لم یوحدوا در این آیه که الان مشغولیم افمن هو قائم علی کل نفس. خب و قالوا التقدیر فی قوله تعالی افمن یتقی بوجهه سوء العذاب یوم القیامه ای کمن ینعم فی الجنه که جلو هم اشارتا آیه را خوندیم. آیه دارد افمن یتقی بوجهه سوء العذاب یوم القیامه. برید تفسیرها رو ببینید آجان. یشوی الوجوه شوا صرف میر شوا یعنی چه؟ تو صرف میگه بریون کردن. یشوی الوجوه روایت داره که در روز قیامت اهل جهنم تشنه میشن. به خدمه جهنم میگن آقایون من تشنه‌ام آب به من بدین. میرن لیوان پر میکنن میارن میگن بفرما. این تشنه‌ه. این لیوان را طرف دهن میبرد که بخورد، هنوز به دهن نرسیده گوشت صورت همش میریزه. همه. یک نفری در اروپا رفته بود از بزرگان دنیوی با من نسبتی داشت در غیر ایران و عراق. بود ما رفتیم در یک جایی که مثل ذوب آهن اصفهان بود. اونجا جای ذوب آهن است و اسلحه می سازند و توپ و تفنگ و زهرمار. بود یک نفر بالا دیگه که فولاد آب کرده ان پایین بود. اونجا یک جوری شد افتاد. بود هنوز به دیگ نرسیده بود بخار شد. به دیگ نرسیده بخار شد. این آتش دنیا دیگه حرارت جهنم را تقسیم به 10 میلیارد بکنیم. آتش دنیا یکی از اون 10 میلیارد یک جزء است. و اونجا چه آتشیه که لیوان آب هنوز به دهن نرسیده صورت گوشتش میریزه. افمن یتقی بوجهه سوء العذاب یوم القیامه. آیا کسی که به صورت خود میخواد عذاب خدا را جلوگیری کنه و حالی که هنوز عذاب بهش نرسیده گوشتش میریزه، این خوبه؟ یا این آدم کمن ینعم فی الجنه. افمن یتقی بوجهه سوء العذاب یوم القیامه. این من یتقی مبتدا، جمله یتقی تا آخر صله من. خبر کیه؟ کمن ینعم فی الجنه. خب باز محتاج معادل شدیم یا نشدیم؟ پس در افمن هو قانت آناء اللیل اونجا معادل نمیخوایم. افمن یتقی بوجهه سوء العذاب یوم القیامه. این من یتقی مبتدا، جمله یتقی تا آخر صله من. خبر کیه؟ کمن ینعم فی الجنه. این خبر. خب باز محتاج معادل شدیم یا نشدیم؟ پس در افمن هو قانت آناء اللیل اونجا معادل نمیخوایم، اما کمن تقدیر میگیریم تموم میشه. خب
و فی قوله تعالی، باز قالوا فی قوله، قالوا رو بیار، و قالوا مفسرین یعنی قالوا فی قوله تعالی افمن زجن له سوء عمله فرآه حسنا ای کمن هداه الله. اون آیه چیه؟ من بعضی وقتا مضمونش یادمه. زین حب الشهوات من النساء و چه آیه بلد نیستین؟ بعد مقنطره اینه میخوام، میگه شیطان به مردم خوشنمود میکنه. چرا؟ حب زن را. بلعم باعورا تاریخش بلده دیگه، چون زنش خیلی خوشگل بود و دوست داشت، سالها عبادت کرده بود، مستجاب الدعوه شده بود، به خاطر خانمش کافر شد، نفرین کرد حضرت موسی را. بسش برین تفسیر ببینید. حب الشهوات من النساء والبنین. روایت دارد که در آخر زمان هیچ چیز آدم را بیدین نکند، حب اولاد بیدین میکنه. میرد مال حرام جمع میکنه که پسرهام دوچرخه بخرن، از این پتپتی ها بخرن، ماشین کادیلاک بخرن، مال مردم ها. روایت داره که آخر زمان هیچ چیز آدم را بیدین نکند، حب اولاد بیدین میکند. والقناطیر المقنطره. برو قنطار را لغت ببین. قنطار تقریبا 1,000,000 تومنه. هی پول مردم حرام بگیر و بدو تحویل بانک بده، اونم بانک اروپا. این شیطان زینت میده. شیطان میگه بابا برو پول دم کن، این حرفا چیه، قیامت چیه، بازی ها چیه، حساب چیه. مرتدش میکند، میگه توف میکنه به صورتش، راشه میکشه میره، میگه حالا کار کردم برو. والقناطیر المقنطره زینت میده، میگه برو بابا چک بانک درست کن، حروم چیه حلال چیه. حالا عبارت بین. و فی قوله تعالی، قالوا رو بیار، و قالوا فی قوله تعالی افمن زجن له سوء عمله. آیا کسی که زینت داده شده برایش کار بد، که زینت داده؟ شیطان. زین للناس حب الشهوات، زین له سوء عمله فرآه حسنا. اوخ میگه خیلی خوب کاریه، پولا رو حروم جمع کنم بذارم تو بانک. المقنطره زینت میده، میگه برو بابا چک بانک درست کن، حروم چیه حلال چیه. حالا عبارت بین. و فی قوله تعالی، قالوا رو بیار، و قالوا فی قوله تعالی افمن زجن له سوء عمله. آیا کسی که زینت داده شده برایش کار بد، که زینت داده؟ شیطان. زین للناس حب الشهوات، زین له سوء عمله فرآه حسنا. اوخ میگه خیلی خوب کاریه، پولا رو حروم جمع کنم بذارم تو بانک، چک درست کنم، 4 تا 5 تا 10 تا چک، اونم چکای 100 ورقی، خونم بخرم، کادیلاکم برای بچه‌ام بخرم. این خوبه. کمن هداه الله تعالی. یا مثل اون کسی است که خدا او را هدایت کرده، که چند وقت قبل عرض کردم که از حرام فرار می کند، مثل کسی که از شیر درنده فرار می کند. که استاد ما رضوان الله علیه فرمود تو حرم حضرت امیر نماز می خوندم، یک آقای محترمی داشت دور زری طواف میکرد، یک دفعه پرید اون طرف 2 متر 3 متر. و من نزدیک بود نمازم باطل بشد، چون آقا را میشناختم خیلی محترمه. دو سلام دادم، گفتم آقا چه شد؟ گفت این کچ کردم. میگه اونجا. گفتم چیه؟ گفت هی نگاه کردم گردنبند طلا اونجا دور زری از کدوم زنی چیزی افتاده. گفتم آقا او طلا گردنبند؟ گفت نگو، 'او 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 'u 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 '
پام بهش میخورد ضامن میشدم. بعد مالکش پیدا میکردم و الا شیطان مرا اغوا میکرد، میبردم میدادم به خانمم که بپوشه. بعد روز قیامت زنجیر سلسلت فی ذرعها 70 ذراع میشد. اینو خدا هدایت کرده. شیطان هرچه میگه وردار ببر به گردن خانم بینداز کیف کن، میگه ابدا، این سلسلت ذرعها 70 ذراع است. حالا اینجا هم کمن هداه الله که جار و مجرور خبر شده هست، پس در افمن هم همینجور کمن باشه. ای کمن هداه الله، به دلیل باز جواب سؤال مقدره. یک کسی میگه به چه دلیل تو میگی کمن هداه الله در تقدیره؟ میگه به دلیل اون آیه. ایشون یک تفسیری نوشته تفسیر القرآن بالقرآن، یک تفسیری نوشته تفسیر القرآن بالقرآن که هر آیه را به آیه دیگه تفسیر میکنیم. میگه اینجا که ما میگیم کمن هداه الله در تقدیره، به قرینه این آیه یک آیه قرآنه، به دلیل قوله تعالی فإن الله یضل من یشاء و یهدی من یشاء، این دلیل میشد که اونجا کمن هداه الله در تقدیر است، چون هدایت از خداست. اب تقدیر ذهبت نفسک علیهم حسره، یا در افمن زینه تقدیر میگیریم خبر را ذهبت نفسک علیهم حسره. از خالد عرض کنم روایت دار آقا، برید حالات رسول خدا صلی الله علیه و آله را اول بعثتش مطالعه کنید. میامد توی خیابان، توی بازار، توی مدرسه ها، آقایون شراب نخورید، زنا نکنید، این کارا رو نکنید. گفتن برو بابا تو هم دیوانه شدی، تو دیوانه ای، تو ساحری. قبول نمی کردن. حضرت می اومد منزل، روایت داره مثل زنی که جوانش مرده باشه چجور گریه میکنه، همونجور گریه میکرد. جبرائیل آمد گفت بابا این گریه برای چه؟ چرا گریه میکنی؟ گفت آخر اینا حرف نمیشنون، فردا اینا جهنم میرن. جبرائیل گفت برو پدرشون، تو گریه نکن، ما جای گشادی ساختیم برای اینها، همه رو اونجا میبریم. آیه همین رو میگه. او التقدیر، یا این که در افمن زجن له سوء عمله فرآه حسنا، تقدیر چه باشه؟ ذهبت نفسک علیهم حسره، یعنی دلت به اینا حسرت میخوره، دلت میسوزه، گریه میکنی، گریه نکن. اینم گفتم یک وقتی در یک ولایت برفتم، اونجا یک آشیخی بود، این امر به معروف و نهی از منکرش به گریه بود. تو خیابان رد میشد، مثلا میدید یک جوانی مثلا میدونست که این نماز نمیخونه یا روزه نمیگیره یا فلان معصیت، این همونجا میشست های های گریه میکرد بلند. این جوانم متحیر میمون که این عاشق پیرمرد چرا گریه میکنه. گفت آقا چرا گریه میکنی؟ گفت به تو، برای تو. برای ما چرا؟ گفت آخر این بدن نازک تو، این جوانی تو، این تو جهنم بره، من به خاطر تو گریه میکنم، حیف نیست این بدن بره تو جهنم. خب اون جوان اگر خدا هدایت کرده بود میگه چشم دیگه معصیت نمیکنم. پیغمبر همینجور وقتی فرمایشات میکرد و امت قبول نمیکرد و پوشش میدادن، سنگ بارونش میکردن، حتی داره سنگ بارون میکردن. حضرت مثل این دیوانات دیدی بچه ها دور میکنن، تعقیب میکنن، همینجور فرار میکرد حضرت. قصه ها داره. این آیه اومد افمن زین له سوء عمله فرآه حسنا ذهبت نفسک علیهم حسره. برای اینا گریه میکنی؟ بلشون کن بدن گول پدرشون. او التقدیر ذهبت نفسک علیهم حسرتن، میگیم خب به چه دلیل این ذهبت در تقدیره؟ به دلیل قول خداوند فلا تذهب نفسک علیهم حسرات. این جبرئیل آورد.
خود ابدا حسرت نخور، بذار همه برن جهنم، ما جای بزرگی برشون ساختیم. خبر برای من موصوله به دلیل فلا تذهب نفسك علیهم حسرات. و جاء فی التنزیل از خارج. تا حالا گفتیم که کمن در تقدیر است. یک کسی میگه ممکنه یک جای ذکر شده باشه کمن، میگه بله. آیا داریم که لفظ کمن ذکر شده هست؟ تا حالا که ای تقدیر میگرفتیم، حالا میگه در قرآن آمده در جایی که لفظ کمن که میگیم محذوفه در خود آیه ذکر شده است. و جاء فی التنزیل موضع سرها زمه بذاری خیلی خوب میشه، سرها خود مشکل میشه. جاء فی التنزیل موضعی که سرها تصریح شده در اون موضع به همین خبر. و حذف المبتدا، اینجا دیگه مبتدا محذوف، خبر مذکوره. تا حالا مبتدا مذکور بود، خبر محذوف، حالا عکس میشه. و حذف المبتدا علی العکس مما نحن فیه و هو قوله تعالی کمن هو خالد فی النار سقوا ماء حمیما. ای کمن خبر، ای افمن هو خالد فی الجنه، ای مبتدایه، مبتدا محذوفه، خبر مذکوره. ای افمن هو خالد فی الجنه یسقا من هذه الانهار، یعنی آیا کسی که او همیشه در بهشت است و یسقا آب داده میشد از اون نهرهای بهشتی که احلا من العسل ابیض من الفلان، او خوبه یا این بیچاره‌ای که توی جهنم آبی که بهش میدن صورتش بریان میکنه؟ بله نفهمیدم کدوم یکی امن نوشته؟ ای افمن هو، حالا فا نداره یا دارد، ما چه کار داریم؟ این با فا نوشته و شما بی فا، ما ضامن هیچ کدومش نیستیم. بله نه، قرآن هم نداره، مقدره مبتدا. اون آقا بی فا نوشته، این آقا با فا نوشته، کدومش درسته؟ خدا عالم است. حالا مبتدا محذوفه. خب ای افمن هو خالد فی الجنه یسقا من هذه الانهار کمن هو خالد فی النار. خب پس تا حالا میگفتیم مبتدا مذکور، خبر محذوف. حالا چه کار کردیم؟ خبر مذکور، مبتدا محذوف. حالا ما یک جایی داریم که هر دو ذکر شده، هم مبتدا هم خبر. بله. و جاء مصرحا بهما، و آمده مبتدا و خبر حال کونی که تصریح به هر دو شده. علل اصل که اول بحث امروز گفتیم الاصل التقدیر چه اولا من عدم التقدیر، پس اصل عدم تقدیره. آیه اومده هر دو ذکر شده طبق اصل. در اینایی که خوندیم یک طرف خلاف اصل بود. اول گفتیم مبتدا ذکر شد مطابق اصل، خبر محذوف. حالا گفتیم عکسش هم اومده. عکس چیه؟ که مبتدا محذوف، خبر مذکور طبق اصل. حالا آمده که هر دو مذکوره، هر دو طبق اصله. و جا آمده است مبتدا و خبر مصرحا بهما علی الاصل. فی قوله تعالی أفمن کان میتا فاحییناه وجعلنا له نور یمشی به فی الناس کمن مثله فی الظلمات. حالا من کان میتا مبتدا، کمن مثله خبر، هر دو مذکوره. آیه دوم افمن کان علی بینة من ربه، این مبتدا، کمن زین له سوء عمله، اینم خبر، هر دو مذکور شد. و الف برای فردا انشاءالله.